امیرالمومنین بعد از یک دوران دشوار به شهادت رسیدن، اونم در محراب با اون کیفیت دشوار. لذا پیغمبر می‌فرمودن فکیف صبر رو که ازن، تو وقتی شهادت نصیبت بشه چجوری صبر خواهی کرد بر شهادت؟ و قلت یا رسول الله لیس هذا من مواطن صبر، این جای صبر نیست. صبر بر امر تلخ هست، بر امر نامطلوب انسان صبر میکنه. لکن من مواطن البشرا و شکر، این از جاهایی است که باید برای اون انسان به خودش مژده بده و شکر کنه خدا. این خصوصیت امیرالمومنین، این طلب شهادت. خدا رو شکر که مردان فداکاری در زمان ما هستند و بودند و دیدیم کسان زیادی رو که در این جهت به امیرالمومنین اقتدا کردن و پیروی کردن، عاشق شهادت بودند، دنبال شهادت بودند، آرزوی شهادت داشتند و خدای متعال نصیب کرد شهادت رو.